ساز عشق. از سنگ مرمرین تندیس یار خفته در اعماق گور را در پیش رو نهاد. زانو بر خاک فشرد و دو چشم را با یاد یار خویش بر هم نهاد، تا که دهد جان به جسم سنگ از جسم زار خویش. آنگه به یاد آنچه که او در زمان وصل با یار گفته بود، آهنگ غم به هستی او شعله ها فکند، چون آرشی که توش و توان وجود را در آن کمان نهاد تا تیر سرنوشت در بیکران فتد. ساز سخن سرای هم آواز خویشتن را چون جان به بر گرفت. آنگه فکند زخمه بر آن ساز پرخروش و از نور جان خویش با ساز قصه گفت. سازش ز درد و غصه عاشق ترانه ساخت، سرمست و بیقرار چنان شعله سر کشید. با پنجه بر سر هر سیم می فشرد، در هر کشش که بر تن آن ساز می نهاد گویی که شعله ها به تن خسته می فتاد. تن در میان آتش هر قطعه می گداخت. جانش همه نیاز سرود و ترانه بود، چون موج انفجار که بر هر طرف کشد بر جسم سنگ سرد اثر کرد. یک زمان گویی ز جان خسته او سهم می گرفت تندیس یار او. ناگاه آغوش سرد سنگ چو بال کبوتران بر روی عاشق دلداده باز شد. نجوا کنان به گوش وی از درد هجر گفت. عاشق رها شده از جان خویشتن در آخرین نفس بر پای دلبر جانانه بوسه داد.